سلام، با یکی از سرسبزترین مناطق افغانستان خوش آمدید. اینجا پنجشیر است. این ولایت در پنجمین دور میدان سبز مسابقات منتخبی را میزبانی خواهد کرد. نماینده این زون خوابان هندوکش در دومین دور لیگ برتر افغانستان روشن به مقام نایب قهرمانی رسید. مروری داریم به عملکرد خوابان هندوکش در فصل گذشته. عقابان هندوکش عقابان هندوکش بازی هایی را با یک مساوی یک بر یک مقابل دروازین صفی آغاز کرد. در بازی دوم عقابان در مقابل موج های آمو قرار گرفت و با نتیجه 1-0 موفق به شکست این تیم شد. در بازی آخر و در شرایطی که عقابان هندوکش تنها نیاز به یک امتیاز برای صعود داشت، در مقابل دیسپین غربازان با نتیجه 2-0 شکست خورد تا با توجه به تفاضل کمتر نسبت به موج‌های آمو در رده سوم گروه قرار بگیرد و صعود به مرحله بعدی باز بماند و چهارمین فصل لیگ برتر افغانستان روشن برای عقابان هندوکش در مرحله گروهی به پایان برسد. د عقابان و هندوکش لوبډله د همدې لوبډلو څخه جوړیږي. په دغه لړۍ کې د دې زون څخه د پنجشیر الف، پنجشیر ب، کاپیسا، بامیان، پروان او دایکندي لوبډلو ګډون کړی دی. هیئت به د دوی ترمنځ غوره لوبغاړي د عقابان و هندوکش د لوبډلې لپاره انتخابوي او وګورو چې دوی د سیالۍ په ډګر کې څنګه لوبې ترسره کوي. ورځو د لوبډلو سره نور هم آشنا کیږو. پروان کاپیسا بامیان پنجشیر الف پنجشیر ب نن د دې زون د سیمه ایزو سیالیو لړۍ پیلېږي. دوه لوبډلې به نن د یو بل په وړاندې د سیالۍ ډګر ته وځي. د کاپیسا او دایکندي لوبډلې به یو بل سره سیالي ترسره کړي. هیئت به د دوی ترمنځ غوره لوبغاړي د عقابانو د هندوکش د لوبډلې لپاره انتخابوي. موږ به تر پایه پورې وګورو چې کوم لوبغاړي د ځانه وړتیا ښیي او کوم لوبغاړي د دغه ټیم لپاره انتخابیږي. قبلا فلادستم یک تن از بازیکنان تیم ولایت دایکندی آرزوی بزرگ ما همیست که بخیر در تیم عقابان هندوکش کامیاب شد. به نام خدا و عرض سلام خدمت شما و نوبت رسید به زون مرکز افغانستان، جایی که ولایت های دایکندی، کاپیسا، پروان، پنجشیر، بامیان به مسافه یک دیگر میرن و به رقابت میپردازن و زون مرکز افغانستان انتخاب میشه. 26 بازیکن برتر به نام عقابان هندوکش. عقابان هندوکش یک بار فاینالیست رقابت های لیگ برتر افغانستان روشن شده و در برابر شاهین آزمایی شکست خورده. در فصل سوم لیگ برتر افغانستان روشن. امروز تیم های دایکندی و کاپیسا به مسافه هم رفتن و این هم گل برتری برای بازیکنان کاپیسا. در نیمه اول بازیکنان کاپیسا تا اینجای کار خوب بازی کردن. ببینیم کدام 26 بازیکن برتر انتخاب میشه برای تیم عقابان هندوکش در فصل پنجم رقابت های لیگ برتر افغانستان روشن و چگونه میدرخشند در فصل پنجم. حالا بازیکنان کاپیسا فرصت برای گل دوم، پاس در عمق که نرسید برای مهاجم نوک و
توپ از دست رفت، ضربه دروازه به دست آمد برای بازیکنان دایکندی، دوباره بازیکنان کاپیسا بلافاصله توپ در اختیار میگیرند. موقعیت برای بازیکنان کاپیسا برای گل دوم، و گل دوم هم رقم میخوره در نیمه دوم. دو در برابر صفر میشه نتیجه. سر توپ زیبا از بازیکنان کاپیسا و شماره 7 کاپیسا، فرصت برای گل سوم. موقعیت دروازه‌بان هم دریبل میکنه و دروازه خالی را باز میکنه. 3-0 میشه نتیجه به سود تیم کاپیسا. توپ در میانه های میدان، بازم صاحب توپ بازیکنان کاپیسا هستند. پاس در عمق، موقعیت هست برای گل چهارم، و این هم گل چهارم. با 4 در برابر 0 در هم میکوبه دایکندی کاپیسا، با پیروزی دست مییابه. ورزشگاه 18000 نفری مارشال محمد قسیم فهیم در ولایت پنجشیر، جایی که این رقابت ها برگزار شده، و موقعیتی که به گل تبدیل کردن بازیکنان دایکندی و یکی از گل های خورده را جبران کرد. 4 در برابر 1 میشه نتیجه. وقت هم کم مانده به ویسل پایان. 4 در برابر 1 پیروز میشه، و این هم ویسل پایان در این دیدار، و پیروزی کاپیسا در برابر دایکندی. بسیار احمد صابری هستم، یک تن از بازیکنان تیم فوتبال ولایت کاپیسا. آرزو دارم امسال در تیم قابل هندوکش انتخاب شوم. تا حال بازیکن به تیم قابل هندوکش انتخاب نشده. هیئت هم بازی ها را میبینه و بازیکن ها را میبینه و میدرخشه بازیکن ها، و در جریان بازی ها میبینه کدام بازیکن خوب بازی کرده میتونه. میریم یک بازی دیگه میبینیم که تیم پروان مقابل تیم پنجشیربی بازی میکند، و ببینیم کدام تیم برنده میشود و کدام بازیکن و تیم عقابان هندوکش انتخاب میشود. یک بار دیگر خوش آمدین، و بازم بازی دوم مرحله مقدماتی رقابت های میدان سبز و گزینش 26 بازیکن برتر برای تیم عقابان هندوکش، تیم پنجشیر با لباس های سبز، البته پنجشیربی، و با و تیم پروان با لباس‌های زرد به مساف یکدیگر رفتند. دو تیم قدرتمند زون مرکز افغانستان در میانه‌های میدان میرن که موقعیت ایجاد کنن بالای دروازه پنجشیر، که توپ در اختیار میگیرن بازیکنان سبزپوش پنجشیر، و حالا زمره سالنگی که در تیم ولایت پنجشیر توپ میزنه، در تیم منتخب ولایت پنجشیر در این رقابت‌ها بالاخره ببینیم انتخاب میشه بازم زمرای سالنگی در فصل پنجم رقابت های لیگ برتر افغانستان روشن برای این تیم، یا خیر یا شماره 7 پنجشیر. پاس برای زمرای، فرصت دارن بازیکنان پنجشیر. خطا به سود این تیم. در خط دفاعی توپ از دست دادن بازیکنان پروان. موقعیت هست برای بازیکنان پنجشیر، پیشروی خوبه سبزپوشان پنجشیر، پاسکاری خوب بازیکنان پنجشیر پشت خط جزا، فرصت هست، ضربه از راه دور، و دروازه‌بان در دو مرحله توپ در اختیار می پرتاب به سود بازیکنان پروان.
در میانه های میدان بازیکنان پنجشهر توپ در اختیار دارند. خطا به سود بازیکنان پروان، خطا بالای قلب خط دفاعی پروان و بازی که متوقف میشه به سود این تیم. آغازگر بازی باز هم بازیکنان پروان سمت راست میدان توپ میبرند و بازیکنان پنجشهر توپ راهی اوت میسازند. امروز هم 26 بازیکن انتخاب میشه. حالا وایس کامگار هم یار شماره 7 عقابان هندوکش است و موقعیت برای بازیکنان پنجشهر که فرصت از دست رفت. کارنر به سود سبز پوشان پنجشهر، فرصت برای سرزنی و گلزنی بازیکنان پنجشهر که کارنر خیلی بلند بود به تیر دوم و هی اوت میشد. خب هر دو تیم موفق نمیشه که گلزنی کنن و صفر در برابر صفر بازی به پایان میرسه. رحمت سلطانی هستم، یکی از اعضای تیم منتخب ولایت پروان. امید است که در 28 تن تیم خوبان هندوکش انتخاب شد. ادریس عزیزی هستم، یک تن از بازیکنان تیم منتخب پروان. 7 سال میشه که فوتبال ما شروع کردیم، از ولایت پروان آغازش کردم. در یک تیم بود به نام شرکت برادران محمدی تحت استاد فرید محمدی. بعدا در گروپ الف کابل انتخاب شدیم. در گروپ الف کابل یک مدت مسابقات انجام دادیم، بعدا در تیم 18 سال ملی انتخاب شدیم. ما سال اول ما در لیگ برتر روشن اشتراک کردیم و امیدوار هستم که عضو 21 نفر تیم عقابان هندوکش شوم و بتوانم تیم عقابان هندوکش را به قهرمانی برسانم. سیمه ایز سیالی لا هم روان دی او فوتبالران لوبغاړي د یو بل په وړاندې د سیالۍ ډګر ته وځي. هر یو د ځانه خپله وړتیا ښیي او هر یو کوشش دا کوي چې بایر ته ځان په ډاګه کې ځان وښایي چې دا یو ښه لوبغاړی دی او ښه لوبېدلی شي. پنجشهر الف او دایکندي اوس مهال د یو بل په وړاندې د سیالۍ ډګر ته وځي او ګورو چې کوم لوبغاړی د عقابان هندوکش د لوبډلې لپاره انتخابیږي. لوبه شریک سره ګورو. سلام مجدد خدمت شما. باز هم بازیکنان دایکندی به مسافه سفید پوشان پنجشهر الف رفته. با لباس های سبز پنجشهر بی بود، با لباس های سفید پنجشهر الف. دایکندی یک بازی را واگذار کرد، 4 در برابر 1 در برابر تیم ولایت کاپیسا و در دومین دیدارش به مسافه پنجشهر الف رفته و ببینیم که در این دیدار با پیروزی میرسه یا خیر. رقابت های منطقوی میدان سبز و انتخاب 26 بازیکن برتر برای تیم عقابان هندوکش زون مرکز افغانستان، ولایت های پنجشهر، کاپیسا، پروان، دایکندی، بامیان تیم هایی است که در زون مرکز شرکت میکنه و به رقابت میپردازن و 26 بازیکن برتر که امروز انتخاب میشه به نام تیم عقابان هندوکش در فصل پنجم رقابت های لیگ برتر افغانستان روشن به مسافه حریفانش میره. ضربه آزاد به سود دایکندی پشت خط جزا، تعادلش از دست میده. یار شماره 5 پنجشهر و توپ راهی اوت میسازه و موفق تر هست در خط دفاعی. دوباره موقعیت برای بازیکنان پنجشهر الف، فرصت دارن برای گلزنی. موقعیت و گل برتری.
یک در برابر صفر میشه و 35 الف. بازم تیم دایکندی تا اینجای کار شکست میپذیره از حریف قدرتمندش تیم 35 الف. موقعیت برای بازیکنان دایکندی، موقعیت برای گل مساوی و چه گل زیبایه. یک در برابر یک میشه نتیجه در اینجا. فرصت برای پیشروی، موقعیت برای گلزنی، موقعیت هست و گل دوم بازیکنان پنجشیر. دو در برابر یک میشه نتیجه و باز هم پیش میفته پنجشیر. بازیکنان دایکندی توپ از دست دادن، بازی متوقف میشه و سود نارنجی پوشان دایکندی. فرصت دارن برای زدن گل مساوی و گل دوم دایکندی. موقعیت هست برای گل مساوی و خروج دروازه‌بان و توپ جمع میکنه. فرصت حالا این طرف و پنجشیر الف. موقعیت و چی فرصته و چی گلزنیه، چی گله که به ثمر میرسه در اینجا و در این لحظه. بازیکنان دایکندی از این موقعیتشان استفاده نکردن، گل نزدن و در زد حمله گل خوردن و 3 در برابر یک بازی رو واگذار کردن برای پنجشیر الف. الله حسنی هستم، یک تن از اعضای تیم منتخب ولایت دایکندی. دوره های قبل هم اشتراک کردم، انتخاب نشدم، این دفعه امیدوار هستم انتخاب شم. د سیمه ایزو سیالیو لړۍ لا هم په دې زون کې روانه ده. بېلابېلې لوبډلې د یو بل سره لوبیږي، لوبغاړي هم په ډګر کې هر یو د ځانه وړتیا ښیي او دا د دې لامل کیږي چې هیئت ښه لوبغاړی د عقابان هندوکش د لوبډلې لپاره انتخاب کړي. اوس څو شېبو کې به لوبه پیل شي. د بامیان او د پروان د لوبډلو ترمنځ وبګورو چې په دې لوبډله کې کوم استعدادونه شته دی او د عقابان هندوکش لپاره کوم یو انتخابیږي. زموږ سره پاتې شئ. بیننده طلوع هستین و رقابت های منطقوی میدان سبز و رقابت های گزینش 26 بازیکن برتر برای تیم زون مرکز افغانستان عقابان هندوکش. تیم های بامیان و پروان به مسافه یک دیگر رفتن. بازیکنان بامیان با لباس های سرخ، بازیکنان پروان با لباس های زرد. پروان یک مسابقه انجام داده در برابر پنجشیر که 0-0 تمام شده و این دومین بازیش است که با مسافه حریفش بامیان رفته و بامیان اولین بازیش است که در این رقابت ها و تا حال بازی انجام نداده و ببینیم چه نتیجه رقم میزنه و کدام چهره های برتر از تیم منتخب بامیان انتخاب میشه برای عقابان هندوکش.
و به رقابت می‌پردازند در فصل پنجم رقابت‌های لیگ برتر افغانستان روشن. بازیکنان پروان در خط دفاعی پاسکاری، بازیکنان سرخپوش بامیان و خطا به سود این تیم، خطا به سود سرخپوشان بامیان رقم میخوره. از این موقعیت هم استفاده کردن نمیتونن بازیکنان بامیان. سپس موقعیت هست حالا برای گل برتری و تعادلش هم از دست میده. نظر داور چیه؟ بله، ادامه کار و همچنان نتیجه صفر در برابر صفر. موقعیت برای بازیکنان پروان و روی نقطه ضربه آزاد گلزنی میکنن بازیکنان پروان. چی گل زد و چی ضربه زد به توپ بازیکن شماره 12 تیم پروان. و این هم موقعیت دیگر برای بازیکنان زردپوش پروان. کارنر ارسال کرد، سپس موقعیت دارن پشت خط جزا. فرصت هست برای بازیکنان این تیم، موقعیت هنوز از دست نرفته و از کنار دروازه با شکل خطرناک توپ به بیرون میره. دروازه‌بان پروان آغازگر بازی. موقعیت هست برای بازیکنان بامیان. این بار کارنر ارسال کردن و دوباره تو برگشت داده شد بازیکنان پروان. ببینیم از زد حمله چگونه استفاده میکنن. دو در برابر یک و بازیکنان بامیان هم اضافه شده میره در خط دفاعی. و فرصت دیگر و گل دوم برای بازیکنان پروان. اشتباه در خط دفاعی بامیان، تو به دروازه‌بان پاس داد که دروازه‌بان هم از دروازه خارج نشد و فرصت شناسی بازیکنان پروان و گل دوم به ثمر رساندن. با این حساب بازی خود بامیان میبازه و پروان برنده میشه 2-0. زکایار بیگزاد هستم، یک تن از بازیکنان تیم منتخب ولایت بامیان. مدت 3 سال میشه در این پروسه اشتراک کردیم. امسال با آمادگی خاص آمدیم تا به تیم عقابان هندوکش انتخاب شویم. فهیم کابوسوال هستم، مدت 10 سال میشه فوتبال بازی میکنم. فوتبال خود از تیم هندوکش شمال از کابل شروع کردیم و متولد سال 1372 ولایت کابل میباشم. سال قبلم اشتراک کرده بودم در لیگ روشن و نتونستم انتخاب شدم. امسال با زحمات زیادی کشیدیم میخوایم امسال در رقابت هندوکش انتخاب شدم. در تیم ملی 16 سال هم بازی کردیم و در تیم جوانان پنجشیر در لیگ برتر کابل هم بازی کردیم و در تیم فعلا عضو تیم کهکشان لیگ برتر کابل میشم. امسال اگر در 21 نفر رقابت هندوکش را پیدا کنم میخوایم از طرف ازل راست سنگ طرفی به رقابت هندوکش کمک نمایم تا قهرمان لیگ برتر روشن شد. هوای بارانی در پنجشیر و مسابقات منتخبی در این زون، بعدم مسابقه بعدی و مسابقه بین تیم پنجشیر الف و کاپیسا را با هم یک جا میبینیم و بازیکن کلیدی را هم هیئت انتخاب میکنه و کدام بازیکن در این بازی ها انتخاب میشود در جریان بازی میبینیم. رقابت های منتخبی میدان سبز زون مرکز افغانستان، تیم های کاپیسا و پنجشیر الف به مساف یک دیگر رفتند. با لباس های سفید بازیکنان پنجشیر الف از سمت راست به چپ و بازیکنان کاپیسا با لباس های آبی از چپ به راست توپ میزنند.
ببینیم کدام تیم برنده میشه در این دیدار و کدام بازیکنان برتر انتخاب میشه از میان این تیم ها. موقعیت برای بازیکنان کاپیسا، کاپیسا یک بازی انجام داده و یک بازی را برده و همچنان پنشرالف یک بازی انجام داده، یک بازی را برده در رقابت های منطقه‌ای میدان سبز. فرصت برای بازیکنان کاپیسا، کارنر، موقعیت هست و گل برتری به ثمر میرسه. اشتباه دروازه‌بان، اشتباه دروازه‌بان، یک گل به همراه داشت برای تیم کاپیسا. باران هم میباره در ورزشگاه مارشال محمد قسیم فهیم در ولایت پنجشیر، جایی که 26 بازیکن برتر امروز انتخاب میشه برای تیم عقابان هندوکش. موقعیت برای بازیکنان کاپیسا. فرصت هست برای بازیکنان پنجشیر الف و گل مساوی، یک در برابر یک میشه نتیجه. تک ضرب، ضربه را زد و چی گل زد بازیکنان پنجشیر الف، یک در برابر یک و این هم شوت از راه دور و دروازه کاپیسا برای بار دوم باز میشه. پرجنو موفق دروازه بان، از دروازه خارج شده بود و نتانست که توپ کنترل کنه. گل دوم پنجشیر الف. موقعیت برای گل مساوی و این هم گل مساوی بازیکنان کاپیسا. همانند گل دوم بازیکنان پنجشیر الف، گل دوم بازیکنان کاپیسا هم رقم میخوره. چی بازی شده این دیدار. و بازی هم به پایان میرسه و نتیجه 2 در برابر 2 کاپیسا 2 پنجشیر 2. هدف ما از اشتراک در این مسابقات این است که بتانم یک روز لباس تیم عقابان هندوکش را برتن کنم و برای این تیم بازی کنم و بر مردم خود خوشی را به بار بیارم. بیا هم د لوبو لړۍ لا روانه ده. لوبغاړي او لوبډلې د یو بل په وړاندې د سیالۍ کولو لپاره چمتووالی نیسي او وګورو چې کومه لوبډله به بریا ته رسیږي. پنجشیربي نن د بامیانو د لوبډلې سره مخامخ کیږي. هیئت اوس هم د دې انتظار باسي چې غوره لوبغاړي پکې بټاغه کړي، په ګوته کړي او د عقابان هندوکش د لوبډلې لپاره انتخاب کړي. ورځو لوبه په ګډه سره ګورو. خوش آمدید دوباره. باز هم بازیکنان بامیان به مساف بازیکنان پنجشیر برفته. با لباس های سرخ بازیکنان بامیان، با لباس های سبز بازیکنان پنجشیر ب. رقابت های منطقوی میدان سبز با انتخاب 26 بازیکن برتر برای تیم ولایت پنجشیر. فرصت هست برای بازیکنان بامیان. بامیان یک بازی را انجام بامیان یک بازی انجام داده و بازی خود واگذار کرده و این دومین بازیش است که به مساف پنجشیر ب میره. موقعیت هست برای بازیکنان پنجشیر ب. پنجشیر ب هم یک بازی انجام داده در برابر پروان که مساوی کرده در برابر پروان. موقعیت برای سبز پوشان پنجشیر ب از سمت چپ میدان. فرصت هست برای گل برتری که از کنار دروازه توپ به شکل خطرناک بیرون میره.
فرهاد توتاخیل اومده از عباسین صفه دوباره پس از اینکه جدا شد از عقابان هندوکش به عباسین صفه یک فصل بازی کرد و حالا در ترکیب تیم منتخب پنجشیر ب بالا با شماره 5 به مسافه بامیان رفته و ببینیم که فرهاد توتاخیل بازم انتخاب میشه برای عقابان هندوکش، یکی از دفاع‌های تنومند عقابان هندوکش. و این هم گل برتری بازیکنان بامیان، غافلگیر کرد بازیکنان پنجشیر ب را. یک در برابر صفر میشه نتیجه. موقعیت برای بازیکنان پنجشیر ب، موقعیت برای گل مساوی و چی گل زد بازیکنان پنجشیر ب و یک در برابر یک میشه نتیجه. خب بازی هم به پایان میرسه به نتیجه 1-1. نوری هستم، یک تن از بازیکنان تیم پنجشیر بی، دو سال از لیگ روشن اشتراک میکنم. امیدوار هستم در زون مرکز خوابان هندوکش انتخاب کنم. محمد مصطفی هستم از ولایت کاپیسا. مدت 15 سال میشه در لیگ برتر کاپیسا بازی میکنم. همراه تیم هندوکش 4-5 بار قهرمان شدیم. دو سال هم در زون فدراسیون فوتبال امرای کاپیسا قهرمان شدیم و برای قهرمانای زونا قندار رفتیم. این سال چهارم است که در لیگ برتر روشن اشتراک کردیم. 3 سال در 26 نفر آمدیم اما به 21 نفر را پیدا نکردیم و امسال زحمات و کوشش زیاد کردیم تا بخیر به زون قابان هندوکش در 21 نفر انتخاب شویم و امرای تیم قابان به قهرمانی لیگ برتر برسیم. رو رو د فاینل پړاو لوبي تر ورسېدلو. شپږ لوبډلې د دې زون څخه د یو بل په وړاندې ولوبېدلې، خو په پایله کې دوه لوبډلې په دې باندې بریالۍ شوې چې فاینل پړاو ته لاره پیدا کړي. دوه هغه لوبډلې چې اوس به تاسو نمونه واخلم، د پروان او د کاپیسا لوبډلې به نن د فاینل پړاو یا د وروستي پړاو لوبه ترسره کوي او ګورو چې کومه لوبډله به بریا ته رسېږي. د فوټبال مینهوال به هم د لوبې د لیدلو لپاره راځي، خو موږ هم انتظار یو. شپږویشت غوره لوبغاړي د عقابان هندوکش د لوبډلې لپاره د لوبې وروسته لانی. تیم های پروان و کاپیسا در آخرین دیدار رقابت های منطقه‌ای میدان سبز به مساف یکدیگر رفتن و انتخاب 26 بازیکن برتر برای تیم عقابان هندوکش، بالباس های زرد بازیکنان پروان، بالباس های آبی آسمانی بازیکنان کاپیسا، از راست به چپ بازیکنان کاپیسا و از چپ به راست بازیکنان پروان به مساف یکدیگر رفتن و ببینیم که کدام ولایت به برتری میرسه و کدام بازیکنان برتر انتخاب میشه و در لیست 26 بازیکن برتر برای عقابان هندوکش جا میگیره. بازیکنان پروان میان های میدان، توپ در چرخش است و
حالا تو به اوت میره به سود بازیکنان کاپیسا. فرصت برای گلزنی بازیکنان پروان و تو برگشت میتونن بازیکنان کاپیسا. دوباره موقعیت برای بازیکنان زردپوش پروان پشت خط جزا و توپ دور کردن بازیکنان کاپیسا برای یک لحظه و ضربه سر از بازیکنان پروان دوباره. بازی متوقف میشه بسوده بازیکنان کاپیسا. موقعیت هست برای بازیکنان پروان. چهره ایگم بردوف. موقعیت برای بازیکنان پروان. بازم ضربه سر از بازیکنان کاپیسا برای یک لحظه. توپ دور میکنن موقعیت و فرصت و گل برتری 1-0 میشه نتیجه در لحظات پایانی این دیدار. تیم پروان هم با پیروزی میرسه در برابر کاپیسا 1-0. آرزوی بزرگم همین است که در تیم ملی افغانستان بازی کنم و در آینده بتونم به کشور خود از طریق ورزش خدمت کنم. مسابقات منتخبی این زون به پایان رسید و در نهایت بهترین بازیکن اعلان میکنیم که از تیم کاپیسا است، مصطفی جان انتخاب شد. ۲۶ بازیکن تیم عقابان هندوکش انتخاب شد و میریم با ایشان آشنا میشیم. اسم ایمال گریوال، سن 25 ساله، ولایت پکتیا، پست بازی دروازه‌بان. اسم حسین خادمی، سن 21 ساله، ولایت کابل، پست بازی دفاع. اسم احمد مقیم حیدری، سن 23 ساله، ولایت کاپیسا، پست بازی دفاع. اسم امید عظیمی، سن 27 ساله، ولایت کابل، پست بازی دفاع. اسم فرهاد توتاخیل، سن 27 ساله، ولایت پکتیا، پست بازی دفاع.
اسم سمیر همایونی، سن 19 ساله، ولایت کابل، پست بازی دفاع. اسم فیصل سلطانی، سن 17 ساله، ولایت پنجشیر، پست بازی مرکز. اسم عبدالفهیم احمدی، سن 26 ساله، ولایت پنجشیر، پست بازی مرکز. اسم زمره سالنگی، سن 21 ساله، ولایت کابل، پست بازی حمله. اسم محمد عمران ولیزاده، سن 19 ساله، ولایت کابل، پست بازی حمله. اسم محمد مصطفی کوهستانی، سن 25 ساله، ولایت کابل، پست بازی مرکز. اسم محمد مصطفی محمدی، سن 19 ساله، ولایت کابل، پست بازی حمله. اسم سمیر نورزای، سن 19 ساله، ولایت کابل، پست بازی دفاع. اسم سید شیر درویش، سن 29 ساله، ولایت کابل، پست بازی دفاع. اسم ادریس عزیزی، سن 18 ساله، ولایت کابل، پست بازی حمله. اسم مجیب الله فیضی، سن 19 ساله، ولایت پنجشیر، پست بازی حمله. اسم رضا رضایی، سن 25 ساله، ولایت بامیان، پست بازی حمله. اسم نظام الدین فیضی، سن 26 ساله، ولایت پنجشیر، پست بازی مرکز. اسم مسعود حبیب، سن 18 ساله، ولایت نیمروز، پست بازی مرکز. اسم صفی الله پنجشیری، سن 19 ساله، ولایت پنجشیر، پست بازی دروازه‌بان. اسم احمد فردوس طاهری، سن 19 ساله، ولایت پنجشیر، پست بازی دروازه‌بان. اسم لطف‌الله نظری، سن 20 ساله، ولایت پنجشیر، پست بازی مرکز. اسم نور احمد سلطانی، سن 22 ساله، ولایت پروان، پست بازی دفاع. اسم وزیر نیرو، سن 21 ساله، ولایت پروان، پست بازی دفاع. اسم جاوید میرزاده، سن 24 ساله، ولایت پروان، پست بازی مرکز. په مرکزی زون کې سیمایز سیالی هم پای ته ورسیده، شپږ لوبډلې د یو بل پر وړاندې ولوبیدلې او په پایله کې شپږ ویشت غوره لوبغاړي د عقابان هندوکش د لوبډلې لپاره انتخاب شول. او دا چې دغه لوبغاړي به په غوره لیګ سیالیو کې څنګه ولوبیږي دا به په تاسو په لوبو کې وګورئ. خو زموږ سفر هم همدلته پای ته رسیږي. په بله اونۍ کې به د موجهای عامو لوبډله موږ ستاسو لپاره چمتو کوو او جوړوو. تاسو په لویه بخون کې خدای سپارم. خدای پامان.